The next best is considered by many to be a T in the front because the bullet then goes right back into the medulla oblongata. It's an instantaneous relaxation. The target does not run anywhere. اما بسلونوخا همانطور که برای تیراندازها شناخته شده یک هدف کوچک و غیر قابل پیش بینی است. اگر شما آن را از دست دهید میتواند آخرین تیری باشد که شلیک میکنید. نتیجه تغییر اساسی در تاکتیک‌های تیراندازی جدید. We're taught to shoot center mass. Basically anything in the upper chest area, any of the vital organs, even if we hit low or hit them in the leg, that's still considered a good shot because they're now wounded and hopefully it'll take them out of the fight. برای این نوع شلیک‌ها باید تفنگی دقیق داشته باشید. در جنگ جهانی اول تیراندازها اسپرینگفیلد 03، موزر 98، لیانفیلد و موشن ناگانت را به کار می‌بردند. در جنگ جهانی دوم هم تغییری در سلاح‌ها حاصل نشد. تک تیراندازها همان تفنگ‌هایی که پدرانشان 25 سال قبل استفاده می‌کردند را به کار می‌بردند. به این دلیل که هر 4 سلاح‌های سهمناکی بودند. موزر آلمانی یک سلاح تاریخی بود. ابتدا به رسته پیاده نظامشان در سال 1898 تعلق داشت. جهش تیرش قوی بود. 5 خشاب و شلیک دقیقی تا فاصله 1000 یاردی داشت. نزدیک به پایان جنگ جهانی دوم ارتش در حال عقب نشینی آلمان از تک تیراندازها برای به تأخیر انداختن پیشروی دشمن استفاده کرد. افراد مسلح به موزر پیشروی کل لشکرها را به تأخیر انداخته و اثبات کردند که از نظر تاکتیکی تیراندازی از راه دور نه فقط یک راه تهاجمی خوب بلکه یک دفاع کامل بود. That the rear guard action is fanatical as they try to stem the red tide. Watch this soldier. A sniper gets him. The fear of being sniped with the Germans was very real. The word sniper was sent to tremble. If you can get them, as you did in Normandy, well placed, well camouflaged and accurate, and they worked singly, not like us in pairs, and if you could start knocking off the tank commanders, it had a devastating morale effect on our troops. همچنین آلمان‌ها تاکتیک‌های تیراندازی از راه دور را متحول ساختند و موزرهایشان را در مکان‌های دور قرار دادند. They were found in harness in trees, completely self-supporting and would let us advance past them and then fire on you from behind. در شهرهای ویران شده شرق تک تیراندازهای روسی تک‌خال‌های جنگ جهانی دوم شدند و هزاران سرباز آلمانی را سرنگون کردند. سلاحی که آنها به کار می‌بردند موشن ناگانت بود. به عنوان تفنگ استاندارد پیاده نظام در سال 1891 و به عنوان یک سلاح تیراندازی طراحی شده در سال 1932 پذیرفته شد. این سلاح یک گلوله 7.62 میلیمتری را شلیک کرده و مانند استالینگراد در فواصل کوتاه داخل شهر ضربه‌ای داشت که افراد را از پا می‌انداخت. واسل زلیتسوف تک تیرانداز برتر شوروی جنگ جهانی دوم بود که بالغ بر 400 نفر تایید شده شامل 11 تیرانداز دشمن را کشته بود. اما او تنها کسی نبود که دستهایش را آلوده به این کار کرد. در یک جنگ با کشتار فراوان زنان مشتاق بودند که تک تیرانداز شوند و تک تیرانداز هم می‌شدند. Everybody in the whole Red Army is supposed to work hard to kill as many of the enemy as the Vasily Zaitsev. طی جنگ جهانی اول و دوم تک تیراندازهای آمریکایی با تفنگ‌های پیاده نظام تغییر شکل یافته که اکثراً اسپرینگفیلد 03 بودند مجهز شدند. زمان جنگ ویتنام بود که تک تیراندازهای آمریکایی استفاده از اسلحه گرم استاندارد پیاده نظام را متوقف کرده و دست به تفنگ‌های تیراندازی تخصصی بردند. از نظر دکترین این امر پذیرفتن این مسئله بود که تیراندازی از راه دور و کمین کردن به فاکتوری مهم در نبردهای جنگی تبدیل می‌شد. وینچستر M70 و رمینگتون M40 به واحدهای دریایی ارسال شدند. هر دو تفنگ‌های بسیار دقیق، گران و شکاری بودند. نوع تخصصی اسلحه گرم تجاری که در جنگ‌های قبلی به علت قیمتش به پیاده نظام داده نمی‌شد. امروزه M40 هنوز هم در خدمت نیروی دریایی است. Yeah, the M40 has a Douglas medium heavy barrel that shoots the .308 NATO round. The rifle also had a red field scope with a 3x9 range finding reticle. It was a very effective rifle. توان M40 در ویتنام اثبات شده که با تیراندازی موفق به سرهای افرادی متعدد همراه بود که در 800 یاردی صورت می گرفته.
تیراندازها بر دقت و بر آموزش خود هم متکی بودند. آنها باید یاد می‌گرفتند ترسشان را کنترل کنند، بدین معنی که نفسشان را کنترل کنند. تیراندازها در یک سری تنفس ثابت کند برنامه‌ریزی شده و هماهنگ و با یک ضربان قلبی کنترل شده و با حداقل حرکت و پوشش 100% منطقه قرار می‌گیرند. For that moment, time stops. You're alive. I mean, you're alive, but maybe you're not going to stay alive. And for that moment, things slow down. And sometimes that moment lasts a long time. It seems like a long time. And you pull that trigger, and then it's over. تجزیه و تحلیل انجام شده بعد از جنگ ویتنام نشان می‌دهد که از تفنگ M16 به طور متوسط 50,000 گلوله شلیک می‌شود تا یک ویتکانگ را بکشد. میزان میانگین برای شلیک کردن یک تک تیرانداز با M40 1.3 گلوله است. جایی در طول خط همه آن آموزش تیرانداز، همه آن تجربه و همه آن فناوری ارائه شده بود. در قرن 21 میدان نبرد تغییر می کند. تک تیراندازهای آمریکایی هنوز تفنگ M40 به کار میبرند، اما از نظر تاکتیکی مسائل تغییر کرده. هرج و مرج جنگ افزارهای شورشی و وجود اشخاص غیر نظامی تیراندازها را واحدهای مستقل نظامی منحصر به فرد ساخته. آنها مرتباً میگویند اول آنها را فرا بخوانید و بعد شلیک کنید. عراق سال 2004. سم لیتل، یک فرمانده تیرانداز دریایی، در یک بازی کشنده موش و گربه‌ای با شورشیان گرفتار شد. My team was in an urban hide on top of a rooftop in one section of the city, and these three individuals were on foot, basically hit and run, shooting at the vehicles and then running away through the neighborhood. The individual showed up on the rooftop, matched the description. It was a heavy-set Iraqi male, gray sweatpants, gray sweatshirt, wearing a black mask, carrying an AK-47. He was sweating profusely from running away, running through the city streets, evading capture. And under the rules of engagement, you could shoot anybody with a weapon as long as they posed a threat. I'm looking through my scope. I see a burgundy sedan on the north side of Peru. But he didn't have a weapon visible at the time. So just to be on the safe side, I called it in. Catfish 6, this is Lightning 4. And they told me not to shoot. And later on, whenever we wound up getting extracted out of our position, those same three individuals tried to ambush us whenever we were, getting out of our position. And it almost cost me my life. And he lived to fight another day. And if he was able to plant mines or IEDs or ambush another, Marine and kill another Marine, then I feel it was my responsibility. It's just one of those things that haunts you afterwards. این شورشیان افراد خوششانسی بودند. چند نفر که از دوربین‌های نیروی دریایی عبور کردند و زنده ماندند. تیراندازها با مرگ سر و کار دارند. آنها ترسیده و کینه‌جو بودند. ولی وقتی ورق برمیگردد چه اتفاقی میافتد؟ I think if the Viet Cong capture you and you're an American sniper or any American infantryman, you're a dead man. دانش جنگ افزارها. دانش جنگ افزارها. در قرن 20 تیراندازها معیارهای جدید مهارت را وضع کردند. تعداد کشته ها از حد گذشت، ولی برای آن همه خون ریخته شده شاید تصفیه حسابی باقی مانده باشد. A machine gunner smoked out the sniper's nest. Snipers across history have often been killed out of hand if captured, simply because the soldiers on the other side don't regard them as legitimate combatants taking the same risk. They're different. شکارچیان شکار شدند. هر روزه روش‌های جدید تکامل می‌یابد تا میدان نبرد را پاک کنند. I think if the Viet Cong capture you and you're an American sniper or any American infantryman, you're a dead man. We saw a team up toward the DMZ that had been castrated and their testicles had been thrust into their mouths.
So that's the most gruesome, horrible thing I've ever seen. در مقابل این خطرات تیراندازها یاد گرفتن تا از محیط طبیعیشان برای پنهان ماندن استفاده کنند. حال زمان آن رسیده که یکی از مهمترین شاخه های خانواده تیرانداز یعنی استتار را افشا کنیم. Camouflage is as basic as shooting. You're foolish not to use it. غارنشینان پیش از تاریخ تا شکارچیان قرن 20 محیط طبیعیشان را برای نزدیک شدن به طعمه‌شان به کار می‌بردند. این عمل مؤثر است، ولی چرا؟ در سال 1892 ابات هندرسون تایر، یک نقاش معروف آمریکایی، اولین قطع از استتار طبیعی را منتشر کرد. او فهمید که جانوران از قسمت جلو هاشور خورده از عقب تیره بودند و در زیرشان روشن بود. یک طعمه کاملا استتار شده میتواند یک دست و ناچیز ظاهر شود. تز تایر در میدان نبرد در جنگ جهانی اول و جنگ جهانی دوم متحول شد. تیراندازها شروع به پوشیدن استتار با نقطه مقابل درجه بندی تیره و روشن کردند که به آنها کمک کرد تا در پس زمینه محو شوند. Sniper tactics evolve around being hidden, and there were various ways to do it. British officers looked to their Scottish gamekeepers, and they came up with an idea called the ghillie suit, which was a suit that had streams of burlap hanging all over it, and this would break up the outline of the sniper. استتار اولین مکانیزم دفاعی تیرانداز است، ولی بدون خطا نیست. اگر مورد هدف قرار بگیرید، مرده اید. و یک راه بسیار امن برای تیرانداز قرار دادن فاصله زیاد در بین خود و دشمن است. برای اینکه این اتفاق بیفتد، شما به یک تفنگ واقعا بزرگ نیاز دارید که بتواند یک خشاب پرسرعت را بچکاند، چیزی مثل کالیبر 50. If you've got one shot, because you're a sniper, and that one shot has got to kill whatever it is you're shooting at, and it might be wearing body armor, it might be in a vehicle, whatever, you want to use a very big, efficient round. And the 50 cal rifle round is big enough and heavy enough and pointy enough to go through most things that might stand between a sniper and a target. تیراندازی با کالیبر 50 در جنگ جهانی دوم شروع شد، وقتی بریتانیا با تفنگ ضد تانک بویز وارد شد. یک سلاح وحشی کالیبر 55 میتوانست یک تانک را از پا درآورد. Would not penetrate the armor so much as what they would do is that they'd fire it against the track and break the track and kill the tank with a mobility kill rather than killing the crew. You wouldn't want to fire one. The recoil just was awful. تیراندازها در گلوله کالیبر 50 چیزی دیدند. در اوایل دهه 1980 شرکت‌های آمریکایی و بریتانیایی اولین تفنگ تیرانداز کالیبر 50 تخصصی را ساختند که منجر به رشد اسلحه گرم قوی مثل برت AS-50 شد. شلیک یک گلوله 5 برابر سنگین‌تر از یک 308 استاندارد در 2800 فوت در ثانیه که می‌تواند انسان، وسیله نقلیه و هلیکوپترها را کله پا کند. تفنگ کالیبر 50 رکورد جهانی برای طولانی‌ترین کشتار تیرانداز را در 2650 یاردی یا 1.5 مایلی داراست. Just heightens the level of terror that sniping does to begin with by adding more velocity and horsepower to the equation. این اسلحه تیرانداز را با قرار دادن در مسیری طولانی از دشمن ایمن نگاه داشته و قدرت کشندگیش را با سرعت زیادش افزایش خواهد داد. کالیبر 50 حقیقتاً مادر همه سلاح‌های گرم است. If it hits any part of a human being, if it hits someone in the arm, it'll tear your arm off. تیراندازهای امروزی تفنگی را حمل می‌کنند که حقیقتاً مجموعه اجزایش است. با هم طرح شده، انشابات بر شجره خانوادگیش پیدایش انحصاریش را بازتاب می‌کند. تفنگ‌های شکاری شکارچیان را مردان قوی ساختند. مکانیزم‌هایی برای اسلحه قابل اعتماد پدید آمده. اتحاد گلوله‌ها و دوربین‌ها دقت را به وجود آوردند. تیراندازها و استتارشان یک قاتل نامرئی خاموش را پدید آوردند و نسل جدید تفنگ‌های کالیبر سنگین در کشنده‌ترین اسلحه گرم جهان تکامل یافته. تفنگ تیرانداز AS-50 از نظر اسلحه شناسی در رأس است.